شادم زی خدا داد به ما نکته‌وری را، فرزانه و نورانی و دل با خبری را. شیرین سخن و شأن دل و عاقل و دانا، والا گوهر تاجیک و غایب نظری را. در راه معانی شده همچون سپری خلق، پیوندگری تاجوران تاجوری را. سیمای اوستایی و پاکیست مرامش، ماند به نظر پرتوی شمس و قمری را. این لطف خدا بود که زادش زنی تاجیک، تا حفظ کند تاجیکی صاحب نظری را. آنگونه بشد کار نکویش به جهان پهن، از لطف او زر گشت زمین برزگری را. آینه افکار او تابید به افلاک، تاریخ عطا کرد به تاجیک سپری را. خاکی که زغم بود فقط تیره و خونبار، صد شکر نبینی دیگر از آن اثری را. ای شاهی وطن دوست، تو را نامی بزرگ است، دنیایی نمود تاجیکی دنیا اثری را.